غرب اسلام مدام بود، تقوا کم نبود. انتظار رحمت دارم، گناه میکنم. دوش از مجلس میخانه آمد دیوان، دوش از مجلس میخانه آمد پیر ما. چیست یاران طریقت بعد از این تدبیر ما؟ تدبیر ما شعر خواجه حافظ خوبه، کیف دارد. دوست از مجلس میخانه آمد پیر ما. برکابه اگر می بخوری باغ ندارد، اندیشه مکن صاحب این خانه کریم است. دوش از مجلس میخانه آمد پیر ما. چیست یاران طریقت بعد از این تدبیر ما؟ مریدانو بسوی کعبه چون آریم چون. اینمی جا خوب کیف داره. مریدانو بسوی کعبه چون آریم چون. رو بسوی خانه، رو بسوی خانه خمار دارد پیر. سوی خانه خمار دارد پیر ما. به هر جا پرتو نور ذهنوار خدا باشد، یکی در مسجد و دیگر به میخانه می رقصد. مگر نقاش در بتخانه زد نقش جمالی تو، که از شوق تو می بینم بت و بتخانه می رقصد. رو بسوی خانه خمار دارد پیر ما.
من با شما هر جا هستم ام جلوه گر در دیده ها ام مظهر دل آستم اما ولو آخر منم ام ظاهر و باطن منم ام عالم دنیا منم ام نشه اقباستم گاهی نیازی من گاهی نیازی شان من این هر دو میں زیبت بمن ام بندہ و مولاستم گا شیخ من در خانقا گا رند من در میکده گا سبح و سجاده گاه میومی ناستم رو بسوی خانه خمار دارد پیر ما سوی خانه خمار دارد پیر ما بسوی کعبه چون هاره چون زساز مطرب پرسوس اینام دبا گوش که چوب و تار و صدای تنن تنن اموست رفتم و صنم خانه شنیدم ز زبان صنمه صنم پرست و صنم هم صنم شکن هم اوست اگر تو دفتر اسلام کفر پاره کنی یقین شود با تو که شیخ و برهمن اموست رو با سوی خانه خمان دارد پیر بگذرد جانا خاموش تیر آه ما ذکر دون بگذرد جانا خاموش رحم کن بر حال خود رحم کن بر حال خود پرهیز کن از تیر ما